بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس های قبلی خود MS اکسل رو چیکار کنیم؟ باز کنیم. درس ما شما امروز از تب کجا؟ از تب دیتا. از تب دیتا از کجا شروع است؟ از کانکشن است، از سورت اند فیلتر است. نه سعی کنیم که سورت اند فیلتر در نخست ما یک چیکار مونم، یک جدول جور مونم. اینجا در نخست نوشته مونم که نیم باشه و دیگه چی باشه و پوزیشن هم باشه و اینجا سالری هم باشه نوشته کردم نیم را چی گفتم علی، اینمی نیم را گفتم من از اینجا کش کرد با پایین اینمی قدر نام باشه. باز اینمی دبل کلیک کو که متمایز شود. از لحاظ پست امیر گفتم که این چیست؟ دکتر است، میرم کش کو به طرف پایین. از لحاظ سالری میرم نوشته کو 1000 که نوشته کرد، یک فاصله نوشته کو که چی؟ افغانی. بیاین میر به طرف پایان کش کو که تم اخیر زیر 6000 افغانی بود، اما یه چیز شما نموشه سستم. حالا باز اینجا یک چی آیدی هم موشمو داریم که نوشته کنه که چی آیدی. چی نوشته کنه؟ آیدی. اینجا نوشته که 1، نوشته که 2، و نوشته که 3، و نوشته که 4 و 5 و 6 و مثلا 7. باز ایره چیکار کو؟ اینمی را سلیکت کو. ایره که سلیکت کردی باز اینمی اینجا بگو سورت کو بیادر با من از A to Z باشه یا از Z to A باشه. من گفتم اینمی از Z to A باشه، وایس ورسا. سعی کو که افت بالا رفت مثلا یک پایین مون. باز من گفتم نه اینمی از A to Z باشه. باز اینمی سورت ما شما در کجا خوانده بودی؟ درس قبلی ما شما مثلا سورت را در گزینه بله کجاست؟ اینا سورت امی گپاره موشمو اینمی گپاره موشمو در کجا خوانده؟ در تابع هم خوانده. چیزایی رو خوانده زیاد سرش بحث نمیکنه. فیلتر رو مثلا گپا فقط از کجا؟ از تکست و کالم درس خود رو امروز شروع کنم. من نوشته کردم که در نخست اینم اینجا نیم یک فاصله دادم، نوشته کردم پست یک فاصله دادم، نوشته کردم که اوور تایم یک فاصله دادم. گفتم که دیگه چی باشه؟ این دفعه گفتم که سالری یک فاصله دادم. این منال دیگه ما چیکار مونم بالا این زمین اینجا آمدم. سعی کنم ما نیم مثلا در یک سیل نیست، نه سعی کنم مثلا در چند سیل رفته، یعنی نیم پوزیشن و سالری. یعنی میره گفتم که تکست چی؟ یعنی میره انتخاب کردم، یعنی میره گفتم که نکس و فینیش. سعی کنم متمایز شد. نیم مثلا این طرف آمد وای من دقیق میتونم که میره چیکار کنم بگم کنترل بی، یعنی علمی بولدم شو بول. باز مثلا میتونم که اینجا دیگه هر چی که خواستم باز نوشته کنم در زیر مثلا نوشته کنم علی و چی. فقط وظیفه‌ش اینه بود. فلاشین رم خو موش خوانده. فلاشین رو خوانده. فلاشین در کجا خوانده؟ در هوم. در کجا بود؟ ایل فیل. باز این فلش این را چی فلش فیل را اینجا خوانده. خیر است باز فلش فیل را اینه میره به طرف پایان کش کنید. اینجا بگو فلش فیل شو پر شو. remove duplicate. حالا سعی کو که ما گفتم که اینه میره ما چیکار کنم؟ اینه میره ما انتخاب کردم گفتم که اینه آیدی دیلیت شو. نوشته کردم 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و اینجا آمدم دوباره نوشته کردم که 4. باز نوشته کردم 5 بود، نوشته کردم که مثلا چند باشه؟ 6 باشه و 7 باشه و دیگه خلاص. حالا 5 اگه موش متوجه باشی در دو جای حتما نوشته است، یعنی میرم خیر است میگیری 5. اینه میره در نخست من خانه رو گفتم که از گزینه هوم در وسط باشه. یعنی چه کارش نه اینمی سعی کو که دودن است. اینمی رو من انتخاب کردم گفتم که چه باشه؟ از گزینه دیتا گفتم که remove duplicate. گفته expand the selection. من گفتم که بدار، گفتم که remove گفتم اونمورم remove. سعی کو گفته no duplicate will you found. اگه کار نداد مثلا اینمی یک نوشته کو که 1 2 3 4 5
خب فکر کو که اینمی یک آیدی است، اینمی بالایی هم شاید افت باشه، به خاطر که افت دو دانه. اینمی رو انتخاب کو، باز بیا بگو ریموو دوپلیکیت. ریموو دوپلیکیت. مثلا سعی که ما میره چند جور کرده بودم افت خلاص کرد، باز خلاص شد به پایینی افتش نه. باز دیگه درسی که امروز باید بخوانی از کجاست؟ خب درس ها مثلا در دیتا والیدیشن هست. به خاطر از این کار من اینمی چیز رو بستم اونم میره میگیم دونت سیو. اینمی اینجا میم نومینیشن فانکشن رو باز بودم. زمانی که اینمی رو باز کردم در نخست چی کار منم؟ این از اینجا یک نومینیشن ما اینجا جور کردم. نومینیشن سعی کنین که چی کار منه، شاید تو در یک دفتر کار کنی. زمانی که در یک دفتر کار کنی مثلا یک قاعده یعنی یک مکانیزم هر کس پیش از خود را دیگه. باز مثلا یک چی جور کو، مثلا تو یک تیبل جور منه که مثلا از هر ولایت افغانستان اگر نفر آمد مثلا ده نظامی تاریخ بتونه خود ثبت نام کنه. اگر یک روزم اگر ناوقت آمد ثبت نام نتونه بخشش مثلا چیکار کنه، یک وارنینگ بده، یعنی هشدار بده که مثلا تو ناوقتن ده مثلا تو مثلا چیکار کنی. سیستم سعی کنین در دیتا والیدیشن مشمول اینمی قسمت سلیکت منی، آمدی بالای دیتا والیدیشن کلیک منی. زمانی بالای دیتا والیدیشن که کلیک کردی سعی کو اینمی اینجا فقط بیا بگو که نه لیست باشه هیچ نباشه، فقط اینمی دیت باشه. دیتی که گرفتی گفته که یعنی بتوین، فقط تو در میان دو تاریخ میگیری، شروع تاریخ و ختم تاریخ. ما گفتم شروع تاریخ باشه 1/1/2020 باشه، ختمش چند باشه؟ ختمش گفتم که گفتم که چند باشه؟ 2020 باشه. یکی 2020 و یکی 2020 سسته؟ یعنی ختم شد. حالا شما سعی کنین. ما اینجا گفتم که ایر اوکی نمونم، گفتم اینپوت مسیج، گفتم در نخست اگر اونمو نفر اگر ناوقت آمد بخشین زمو یک اختیاری هم بده که تو ناوقت هم ده. باز اینجا نوشته که در نوشته که friend FRIEND نوشته که friend نوشته که oh dear friend نوشته که you are too late. اینمی نوشته که you are too late. باز در اینمی نوشته که thanks for coming. coming می قسمه thanks for coming to our company. فکر کو که تو در یک کمپانی چیکار منی؟ در یک کمپانی کار. و دیگه در error alert بیا. در error alert که آمدی اینم اینجا بگو که تایتلش چی باشه؟ بگه که مثلا بگه که oh dear friends oh dear friend. مثلا اینم اینجا چیکار شونه نوشته شونه که your nomination has been finished. اینه چی شده؟ خلاص شده. باز اینمی قسمت بیا سعی که اینمی را به صورت انفارمیشن نشان بده، بخشید مثلا به صورت وارنینگ نشان بده. ما گفتم اینمی به صورت چی انفارمیشن نشان بده. باز اینمی رو بگو اوکی. سعی که در نخست یک نام است به نام کی؟ به نام زیاگل. این زیاگل از کدام ولایت است؟ این از ولایت جاغوری است دیگه. گمش که خیر همی زیاگل از ولایت غزنی میگیری، غزنی. و ای در تاریخ چند مایه؟ یکی مثلا مایه یکی 2020. این انتر کلیک منی سعی که ایر گرفت، هیچ کدام گپ نشد. آل یک نفر مایه به نام مجتبی که آمد. ای سعی که ای مثلا از کجا مایه؟ ای مثلا از بامیان مایه. ای از بامیان مایه.
یک کمک رایش دور است ما در یکی مثلا یکی نه ایر دو میگیره در یکی مثلا دوی چند میا 2020 یم قبول شد. ولی مو سه گرفته یا دو گرفته دی؟ دو گرفته دی؟ خب این دفعه خیر است یک نام دیگه میگیری به نام سارینا باشه. سارینا رو چی میگه؟ گفتم یه مثلا از کابل آمد، این مثلا در یکی چهار چند آمد 2020 سایکو امی که ناوقت کرد اینجا بخشش در نخست گفت که oh dear friend your nomination has been finished، یعنی اونم وقت ثبت نام شما چی شده؟ خلاص شده. لطفاً مثلا اگر از کابل هم ده پس برو ده ولایت سسته. باز دیگه انیمیر تو بگو کنسل. باز اینی بود قسمت از کجا؟ از قسمت دیتا والیدیشن که ما و شما خواندیم. و بغیر از دیتا والیدیشن دیگه چی هستم؟ کانسولیدیت هستم. کانسولیدیت سعی کنین که ما شما امروز کانسولیدیت هم میخوانیم. کانسولیدیت چی کار منه؟ ما شما فکر کنین که یک 3 نفر امی 3 نفری که مثلا شما زیر درس هستین یا مثلا اینمی 3 نفری که شما مثلا هم کلاسی هستین مثلا یا هم اتاقی هستین، اینا چی کار منه؟ در 3 ماه مثلا یک دفترچه هسته که دو دفترچه چی کار منه؟ دقیق اونمونج لیست منه که مشتبه چند مصرف کنه در یک ماه. مثلا زیاگل در یک ماه چند مصرف کنه، اینمی زیاگل در یک ماه مثلا اینمی قدر مصرف کنه در 3 ماه ازی چند میشه، یعنی توتالش بخش از مو باید بکشه. این فقط مو از کانسولیدیت امروز چیکار منی؟ استفاده منی. سعی کو که ماه جنوری داریم مو شما چی داریم؟ ماه جنوری. باز دیگه اینجا ماه فبروری هم داره و اینجا ماه مارچ هم داریم. حال در ماه جنوری ما آمدم گفتم که در نخست چه باشه؟ روممیت سپندر باشه، کسی که مصرف کرده. مثلا اینی نمبر گفتم، اینی تاریخ و اینمی مثلا علی چیکار کرده؟ اینمی قدر مصرف کرده. مثلا کوانتیتی مثلا یک دانه روغن مصرف کرده کو 40 روپیه، مثلا قیمت 40 روپیه بوده و توتالش باید 40 روپیه شه. مثلا اینمی ترگفا مثلا در ماه فبروری هم مثلا اینمی مقدار مثلا چیکار کرده استفاده کرده، در ماه مارچ هم مقدار. اما در توتال آلمو شما میخوای که در توتال اینمی بخش از من معلوم شونه که علی چقدر مصرف کرده، مثلا محمد چقدر مصرف کرده. آره به خاطر زمی کار اینمی آمد اینمی قسم را مثلا اینمی خواهی تو دمی کجا دمی توتال تغییر اینمی بیا بالای کنسولیدیت. بالای کنسولیدیت که آمد اینمی در نخست بیا چیکار کن؟ بالای جنوری. در جنوری بالای جنوری که آمدی فقط اینمی توتال را این زمین کش کو به طرف پایان. باز اون مقدار ما خالی اشتم اگر اونم کش کنی باز زمینی از اون باز تو اینمی قسم را اینمی قسمت سلکت کو درگ اند دراپ کو ایر بگو بیادر ادیت. باز پس بیاد ماه فبروری. در ماه فبروری که آمد اینمی رم بگو که چی؟ اینمی سلکت باشه، ایرم بگو که ادیت. باز بگو اد. باز بگو بیا در ماه مارچ. در ماه مارچ را همچنان بگو که اد شو اینمی در ماه مارچ هم ایشود اد. باز دیگه آل پس بیا در کجا؟ در توتال. اینمی اینجا تو میخوای که تغییرات وارد شه، اینمی چیکار کن؟ اینمی سلکت کن، ایرو بگو که بیا در اینمی دیلیت شو و اینمی اینجا میخوای که تغییرات وارد شه بگو کری اینمی چیگه چک کن بگو کرییت گفته که لینک تو سورس دیتا اینمی فقط سیکو. با زمان کوکی گفتی اینمی تمام اینمی علی در 3 ماه چند مصرف کرده؟ 120 روپیه مصرف در 3 ماه. 340 چند میشه؟ 120. آل ما آمدم پس در کجا؟ در بالای جنوری آمدم گفتم نه اینمی مثلا چند مصرف کرده؟ اینمی 80 روپیه مصرف کرده. پس آمدم در کجا؟ در بالای توتال سایکو که 160 دقیق چیکار کرد؟ بخششم تغییرات آورد. و دیگه بغیر از کانسولیدیت ما و شما اینجا چی داره؟ باز بس است بخونه. بس است. اینمی قسمت است باز what if analysis باز بخیر صبح مورد مطالعه قرار میده که باز بخیر دیگه زکته خلاص شوه. اینمی کجا؟ تابع دیتا. خب ایرم ما گفتم که